درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر عمر گرامی هستم با 72مین برنامه از مجموعه شاهنامه با هومر آبرامیان و 29مین قسمت از داستان سیاوش. میریم پیش پدر عمر گرامی. پدر عمر درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با درود و آفرین بیشتر بر جوانان دانشپژوه میهنم و همه دیگر جویندگان دانش که شاهنامه را یکی از کارآمدترین و بایسته ترین کارمایه ها برای برون رفت از این دامچاله سیاه روزگاری می‌دانند. در نشست پیشین به همسنجی میان ضحاک و گرسیوز و خمینی پرداختیم و امروز می‌خواهیم به دنباله داستان سیاوش بازگردیم و کارنامه او را پی بگیریم. تا آنجا خواندیم که گرسیوز برای فریب دادن سیاوش و سرپیچاندن او از درخواست افراسیاب خمینیوار دروغ در پی دروغ گفت و اشک ریخت و سرانجام سخن را بدانجا رساند که یکی پاسخ نامه باید نوشت، پدیدار کردن همه خوب و زشت. زکین گر ببینم سر او تهی، درخشان شود روزگار بهی. سواری فرستم به نزدیک تو، درخشان کنم رای تاریک تو. امیدستم از کردگار جهان، شناسنده آشکار و نهان. که او باز گردد سوی راستی، شود دور از کژی و کاستی. اگر بینم اندر سرش هیچ تاب، هیونی فرستم هم اندر شتاب. تو زانسان که باید به زودی بساز، مکن کار بر خویشتن بر دراز. اگر توانستم او را بر سر مهر بیاورم، پیامی از راه پیک به سوی تو خواهم فرستاد تا ساز و برگ رهسپاری فراهم کنی و خود را به دربار برسانی. نه دور است از ایدر به هر کشوری، به هر نامداری و هر مهتری. ببینید چگونه او را برمی‌انگیزد. از اینجا تا سرزمین های دیگر راهی نیست. 120 فرسنگ ز ایدر به چین، همان 330 به ایران زمین. از این سو همه دوستار تو اند، پرستنده و غمگسار تو اند. از آن سو پدر آرزومند توست، جهان بنده خویش و پیوند توست. به هر کس یکی نامه ای کن دراز، بسیجیده باش و درنگی مساز. بسیجیده باش، آماده جنگ باش، درنگی مساز. ببینید هنر مقصوعی اهریمن را، کارهای ساده را سخت و کارهای سخت را آسان نشان میدهد. تا چین راه درازی نیست، تنها 120 فرسنگ. تا ایران 330 فرسنگ. خاقان چین و سران سپاه او همگی هوادار و غمگسار تو اند. و از آن سوی هم پدر آرزومند دیدار توست، پس کاری ندارد. تو هرچه زودتر پیک های تندرو به هر دو سوی بفرست و درخواست یاری کن با سپاهی بفرستند و تو را در جنگ با افراسیاب پشتیبانی کنند. ولی ما دیده بودیم که افراسیاب چه مهر پدرانه‌ای داشت به سیاوش. به هر کس یکی نامه ای کن دراز، بسیجیده باش و درنگی مساز. درنگ نکن. و نکته اینجاست که سیاوش به گفتار او بگروید، چنان جان بیدار او بقنوید. بقنوید یا بقنوید که هر دو گویش درست است، یعنی خوابید، به خواب فرو رفت. این سخن فردوسی نشان میدهد در جایی که سخن از شایست و ناشایست و خرد و داد در میان باشد، فردوسی دوست و دشمن را در یک ترازو میگذارد. دوست را همان گونه باید به داوری نشست که دشمن را. در اینجا فردوسی بی کمترین دلسوزی
سیاوش را برای به خواب رفتگی و نابخردیش می نکوهد. چرا سیاوش باید گوشی باشد برای دهان بدپرداز گرسیوس؟ چرا نباید از راه خرد و داد سر از ناسره باز شناسد و این گونه نابخردانه سرنوشت خود و سرنوشت دو ملت ایران و توران که عموزادگان یکدیگر بودند را در آتش نابخردی ها و خواب رفتگی های خود بسوزد؟ همیهنانم ما مردم دانش نیاموخته و دور از آیین پهلوانی را شاید بتوان برای این گونه خواب رفتگی ها بخشید. مردم دانش نیاموخته ای که با آسانی فریب حزب توده و خمینی و رادیو BBC لندن و شرکت‌های بزرگ نفتی را خوردیم و به دست خود آتش به خرمن هستی خود زدیم. ولی سیاوش پهلوان و دانش آموخته در دبستان رستم را با کدامین برهان خردپذیر میتوان بخشید؟ نمیتوان. بدو گفت از آن در کرانی سخن ز پیمان و رایت نگردم زبون. هرچه بفرمایی همان خواهم کرد. این پاسخ درست همانند همان پاسخ است که ضحاک در آغاز کار به ابلیس داد. ابلیس هم چنین پاسخی داد، ضحاک چنین پاسخی داد به ابلیس و روزگار خود و روزگار مردم ایران را تیره و تار کرد. تو خواهشگری کن مرا زو بخواه. کدام خواهشگری؟ تو که میدانی که افراسیاب چه مهر ژرفی به تو دارد، مهر پدرانه. اکنون میگویی برو خواهشگری کن؟ تو خواهشگری کن مرا زو بخواه، همی راستی جوی و بنمای راه. به ابلیس میگوید تو بیا راهنمای من باش. اینجاست که فردوسی نمیتواند آروم بنشیند. فردوسی نمیبخشد سیاوش را با واژگانی که به کار میبرد. شاید ما هم نتوانیم ببخشیم. به راستی شگفت انگیز است کسی که با آن همه هوشمندی و خردورزی توانست زیباترین و شگفت انگیزترین شهر جهان را بسازد. کسی که در پاسداشت پیمان تا پای جان پایداری می کند، می میرد ولی پیمان نمی شکند. چگونه است که در اینجا چهره زشت اهریمن را در پس پرده اشک گرسیوس نمی بیند؟ پس کاربرد خرد چه شد؟ چرا سیاوش به گفتار او بگروید چنان جان بیدار او بخنوید؟ این قنودن و به خواب اندر شدن در جایی که بیش از همیشه باید بیدار بود از کجا سرچشمه میکرد؟ مگر رستم به او نیاموخته بود که خرد رهنمای و خرد دلگشای، خرد دست گیرد به هر دو سرا. از او شادمانی و زو مردمی است، از خرد. از اویت فزونی و زویت کمی است. خرد را کنی بر دل آموزگار، بکوشی که نفریبدت روزگار. نکوتر هنر مرد را بخردی است، که کار جهان و ره ایزدی است. کسی کو خرد را ندارد ز پیش، درش کرده از کرده خویش ریش. هوشیوار دیوانه خواند ورا، همان خویش بیگانه داند ورا. از اویی به هر دو سرای ارجمند، گسسته خرد پای دارد به بند. خرد چشم جان است چون بنگری، تو بی چشم شادان جهان نسپری. همیشه خرد را تو دستور دار، بدو جانت از ناسزا دور دار. خرد را کنی بر دل آموزگار، بکوشی که نفریبدت روزگار. ز شمشیر دیوان خرد جوشن است، دل و جان دانا بدو روشن است. چو خواهی ستایش پس مرگ تو،
خرد باید ای نامور برگ تو. نکوتر هنر مرد را بخردی است، که کار جهان و ره ایزدی است. هر پژوهشگر فرهنگ ایران سیاوش را برای پاکی نهاد، برای اندیشه و گفتار و کردار نیک و برای پایداری در پیمان می ستاید، ولی برای سادگی در برابر فریب اهریمن نمی ستاید. چرا بی کمترین دودلی به گفتار او بگروید، چنان جان بیدار او بقلوید؟ چرا به همین سادگی شانه هایش را بوسگاه اهریمن ساخت؟ چرا اندکی نیندیشید؟ این جوانمرد، این سرو بالا بلند، سرو آزادی ما، دبیر پژوهنده را پیش خواند، سخنهای آکنده را برفشاند. درباره دبیر و جایگاه والای او بسیار بایستی می‌دانم که در همین جا کوتاه سخنی داشته باشیم. در سالهای شهریاری انوشیروان دادگر، در پی جنگ‌های فرسایشی چند ده ساله میان ایران و روم، کشور با کاهش مالی بسیار سنگین روبرو می‌شود. انوشیروان فرمان می‌دهد که نیازمندی‌های ارتش را از خزانه مازندران بردارد، ولی بزرگمهر وزیر خردمند نوشیروان میگوید زمان برای این کار نداریم. این پول باید هرچه زودتر فراهم گردد تا بتوانیم ساز و برگ ارتش را فراهم کنیم و این کار بسیار آسان است. بیشینه مردم ایران اندوخته‌های کلان دارد. اگر شاهنشاه با یک پیام ساده مردم را به همازوری فرا بخوانند، بسیاری از توانگران ایرانی با شادمانی بسیار به یاری خواهند آمد. نوشیروان پیشنهاد بزرگمهر را میپذیرد. بازرگان بسیار توانمندی که در کار کفشگری بود، با شنیدن پیام شاهنشاه بیدرنگ خود را به دربار میرساند و خروارها سکه زرین به پای بزرگمهر میریزد و هنگامی که بزرگمهر میخواهد به او رسید بدهد، رسید نمیپذیرد، نمیخواهد. تنها درخواستش این است که پسر دانش آموخته اش را در جرگه دبیران دربار جا دهد. انوشیروان این درخواست را نمیپذیرد و خروارها سکه زرین بازرگان را به او باز میگرداند. و نکته این است که با همه نیازی که کشور به پول داشت، دارایی او را به زور نمیستاند. به گفته آخوندها مصادره نمی کند. توده‌ای های همیشه دشمنیار که زمینی فروپاشی شاهنشاهی 2500 ساله ایران را فراهم آوردند و کمونیست های پشت به میهن کرده و اسلامیست های خرد در بازار دین سوخته از این بازرگان بزرگ که توان پرداخت هزینه جنگ ایران و روم و سراسامان بخشیدن به کارهای کشور را داشت، یک پینه دوز نگونبخت ساختند که میخواست شاهنشاه ایران پروانه دهند که پسرش به دبستان برود و خواندن و نوشتن بیاموزد، ولی پادشاه ایران پروانه دانش آموختن به پسر کفشگر را نداد، چرا که سواد آموزی ویژه برگزیدگان و بلند پایگان کشور بود. لایه های فرودین کشور مردم بوده دانش آموختن نداشتند. و نکته بسیار اندوهبار اینجاست که بیشینه مردم ایران این یاوه ها را توتیوار از دهانی به دهانی چرخاندند و مردم را نسبت به سامانه شهریاری ایران بدبین ساختند و کسی نپرسید. پس آن همه ستایش دانش و خرد در شاهنامه از کجا سرچشمه می‌گیرد؟ پس این چیست که فردوسی میگوید در روزگار ساسانیان به هر کوی و برزن دبستان بودی؟ این را نخوانده. به هر کوی و برزن دبستان بودی، همه جای آتش پرستان بودی. آتش پرستان یعنی موبدانی که
پاسدارنده آتش در آتشکده ها بودند و یکی از خشکاری های آنها آموزگاری بود. روستاییان و مردم فرودست در هر پایگاهی و در هر روستایی می توانستند با پرداخت اندک چیزی مانند گندم، برنج، روغن و جز اینها فرزندان خود را به آن دبستانها که در هر کوی و برزن بود بفرستند. و شگفت‌انگیز است که بزرگمهر وزیر خردمند انوشیروان دادگر خودش یکی از همین کودکان روستایی در مرو بود که در یکی از همین دبستانها دانش آموخت و بالید. انوشیروان دادگر خواب بسیار شگفت‌انگیزی می‌بیند. پیک‌هایی به کران تا کران کشور می‌فرستد تا خوابگزارانی را پیدا کنند تا بتوانند خواب شاهنشاه را گزارش کنند. یکی از این پیک‌ها به مرو می‌رسد. یکی از ردان نامش آزاد سرو ز درگاه خسرو بیامد به مرو. بیامد همه گرد مرو او بجست. یکی موبدی دید بازند و است یعنی اوستا. همی کودکان را بیاموخت زند به تندی و خشم و به بانگ بلند. یکی کودکی مهتر اندر برش پژوهنده زند و استا سرش. همی خواندندیش بوزرجمهر نهاده بر آن دفتر از مهر چهر. کودکی است به نام بزرگمهر که البته با گویش تازی می شود بوزرجمهر. در روزگار کودکی در مرو در یکی از همین دبستانهای روستایی نشسته است، آموزش می‌بیند. در گفتگویی که میان پیک و استاد در میگیرد، پیک سخنان این کودک روستایی را میشنود و شگفت زده میشود و او را به دربار میبرد. در کودکی از همانجا بزرگمهر میبارد. میخواهم بگویم که بزرگان کشور، بسیاری از بزرگان کشور در روزگار ساسانی از همین روستاهای دبستانهای روستاها برآمدند. صدها رج در ستایش دانش و دانش آموزی در شاهنامه آمده است که کمونیست های بیوطن آنها را نادیده گرفتند. کسی را که کمتر بودی خط و ویر نرفتی به دیوان شاه اردشیر. یعنی هر کسی میبایست خط و ویر داشته. ویر یعنی حافظه، هوش، دانش. کسی را که کمتر بودی خط و ویر نرفتی به دیوان شاه اردشیر. جوانان دانا و دانش پذیر سزد گر نشینند بر جای پیر. امروز بسیار شایسته است که شما جوانان دانش آموخته بنشینید بر جای پیرانی مانند من. ما باید کنار برویم. شما جوانان دانش آموخته با هوش و ویر باید پا به میدان بگذارید. همان کودکان را به فرهنگیان سپردی چو بودی ورا هنگ و آن. سپردن به فرهنگ فرزند خرد که گیتی به نادان نباید سپرد. اینها همه از شاهنامه است. حالا میگویند که جامعه طبقاتی بود، نمیگذاشتند کودکان درس بخوانند. بیاموز و بشنو زهر دانشی، بیابی زهر دانشی رامشی. ز خرد و ز بخشش میاسای هیچ، همه دانش و دادن بسیج. میاسای از آموختن یک زمان، ز دانش میفتن دل اندر گمان. همیشه یکی دانشی پیش دار، ورا چون روان و تن خویش دار. دانش را مانند روان و تن خویش گرامی بدار. کسی کو به دانش توانگر بود، ز گفتار و کردار بهتر بود. بر ما شکیبایی و دانش است، ز دانش روانها پر از رامش است. اینها جامعه طبقاتی است. به دانش بود مرد را ایمنی،
ببندد ز بد دست آهرمنی. چون این گفت داننده دهگان پیر، که دانش بود مرد را دستگیر. از جای جای شاهنامه برای شما آوردم. هر آن مغز کو را خرد روشن است، ز دانش به گرد تنش جوشن است. چون ناخوش بود دوستی با کسی، که بهره ندارد ز دانش بسی. که بیکاری او ز بیدانشی است، به بیدانشان بر بباید گریست. سال 57 رو به یاد داشته باشید. به بیدانشان بر که ما بودیم بباید گریست. به این مردم که ما بودیم. ز دانش بود جان و دل را فروغ، نگر تا نگردی به گرد دروغ. تن مرده چون مرد بیدانش است، که نادان به هر جای بیرامش است. سخن ماند از ما همی یادگار، تو با گنج دانش برابر مدار. به دانش نگر دور باش از گناه، که دانش گرامیتر از تاج و گاه. هر آنگه که گویی که دانا شدم، به هر دانشی بر توانا شدم. چنان دان که نادانتری آن زمان. هر زمان که به خود غره شدی که من همه دانا شدم، آنگاه بدان که از همه بیدانشتری. چنان دان که نادانتری آن زمان. مشو بر خویشتن خویش، بر تن خویش بر بدگمان. ولی دبیر، حالا برمیگردیم به دبیر. دبیر پایگاه بسیار والاتری داشت. دبیری همیهنانم هنری بود بسیار فراتر از هنر پادشاه. اینکه انوشیروان به پسر دانش آموخته آن بازرگان پروانه نداد که کار دبیری کند در دربار، اینجا میفهمیم چرا. دبیری هنری بود بسیار فراتر از هنر پادشاه. دبیر کسی بود که گستری کشور و سامه‌های فرمانروایی بر کشور را می‌شناخت. جغرافیای سیاسی جهان را می‌شناخت. دولت‌های بیگانه و سامه‌های فرمانروایی بر مردم سرزمین‌های گوناگون را می‌شناخت. آیین کشورداری و رامیاری و سیاستگذاری کشورها را می‌شناخت و دانش و توانشی بسیار برتر از دیگر درباریان داشت، از خود پادشاه بیشتر. هنگامی که پادشاه می‌خواست نامه‌ای به یکی از پادشاهان جهان یا به یکی از ساتراپ‌ها یا به یکی از فرماندهان سپاه بنویسد، تنها جانمایه سخن را به دبیر می‌گفت. چگونگی آغاز و فرجام و شیوه سخن پردازی هر نامه را دبیر برمیگزید، نه پادشاه. به سخن دیگر، دبیر بیش از پادشاه زبان مردم و زبان پادشاهان و فرمانروایان و سران سپاه را می‌دانست. اینجاست آن پایگاه بالای دبیری که از سوی کمونیست‌ها نادیده گرفته شد و به جای آن گفتن که جامعه طبقاتی بود. پادشاه نگذاشت فرزند این پینه دوزی که خروارها سکه زرین ریخت به زیر پای بزرگمر و هنگامی که بزرگمر خواست رسید به او بدهد گفت نمیخواهم. همه پیشکش پادشاه، تنها پادشاه پروانه بدهند که پسر من که دانش آموخته است، فوق دکترا دارد، بیاید در دربار دبیری کند. پادشاه گفت نه، با همه دانش دبیری برتر است. پسر تو پرورش نیافته است برای کار دبیری. برای کار دبیری باید 20 سال 30 سال رنج برد، سپس به پایگاه دبیری نشست. اینجا نیز سیاوش دبیر پژوهنده را پیش خواند، سخنهای آگنده را برفشاند. پژوهنده در اینجا خردمند و دانا و زیرک است، نه یک نویسنده ساده که هر چرا بگویند بنویسد، بلکه میداند سخن را چگونه بنویسد. و سخنهای آگنده را برفشاند یعنی آنچه را که
در دل داشت زبانی کرد، بر زبان آورد. بفرمود از وی به افراسیاب یکی نامه روشن چو در خوشاب. نخست آفریننده را کرد یاد. نخست آفریننده را یاد کرد که او بنده را از غم آزاد کرد. بنده در اینجا به چم گماشته و اسیر و زرخرید نیست، به چم کسی است که در بند است. نامه را با یاد و نام خداوندی می آغازد که به نیروی جان و خرد آدمی را از بند نادانی رهایی بخشید و در بند اندیشه و گفتار و کردار نیک گرفتار کرد. این بند است. دانش بندی است بر پای آدمی، خرد بندی است بر پای آدمی، اخلاق منش نیک بندی است بر پای آدمی. یک آدم دانش آموخته و خردمند هرگز خواهان رهایی از چنین بندی نیست. کدام پدر، کدام مادر میخواهد از بند مهر خانواده گسیخته بشه؟ بند است بر پر و پای جان پدر و مادر، ولی کدام پدر و مادر را میشناسید که میخواهد این بند پاره کند؟ همه دوستدار این بندند، میخواهند در بند مهر همسر، مهر فرزند، مهر خانواده، مهر سرزمین، مهر میهن بماند. این بند است، از میشود بنده. این بنده را با آن بنده اسلام و مسلمانی این همان نداره. از آن پس خرد را ستایش گرفت، ابر شاه توران نیایش گرفت که ای شاه پیروز و بهروزگار، زمانه مبادا ز تو یادگار. یعنی جاودان زنده باشی، هرگز نمیری تا جهان از تو یادگار نماند. مرا خواستی شاد گشتم بدان، که بادا نشست تو با موبدان. یعنی همواره همنشین بزرگان و دانشوران باشی و همنشین آخوند و مداح و روزخان نباشی. و دیگر فرنگیس را خواستی، به مهر و وفا دل بیاراستی. فرنگیس نالنده بود این زمان، به لب ناچران و به تن ناچمان. نالنده یعنی بیمار، ناچران لب یعنی لب به خوراک نازده، و ناچمان یعنی از جای خود تکان نخورده. بیمار است، لب به خوراک نزده و از جای خود نمیتواند تکان بخورد. پریگیس نالنده بود این زمان، به لب ناچران و به تن ناچمان. بخفت و مرا پیش بالین ببست، میان دو گیتیش بینم نشست. مرا پیش بالین ببست یعنی مرا واداشت تا شبانه روز در کنارش باشم. و میان دو گیتیش بینم نشست یعنی او را میان مرگ و زندگی میبینم، میان دو گیتی. مرا دل پر از رای و دیدار توست، روانم فروزان ز گفتار توست. ما میتوانیم راستینگی این سخن را از زبان سیاوش بدانیم. سیاوش دروغ نمیگوید، اگرچه از راه نابخردی شانه های خود را بوسگاه اهریمن ساخت، ولی دروغگو نیست، دروغ نمیگوید. اگر میگوید روانم فروزان ز گفتار توست، به راستی مهری دارد نسبت به افراسیاب. در برخی از نسخه ها آوردن دو کشور پر از رنج و آزار توست. خب نادرستی این سخن از راه دور پیداست. اینکه من گهگاه نسخه ها را به همسنجی میگذارم برای این است که شما فرزندان خوبم نسخه های گوناگون را بنگرید، به یک نسخه در خواندن شاهنامه بسنده نکنید. تنها با همسنجی نسخه های گوناگون است که میتوان شیوه سخن پردازی فردوسی و سره را از ناسره باز شناخت. ز نالندگی
چون سبکتر شود، فدای تن شاه و کشور شود. بهانه مرا نیز آزار اوست، نهانم پر از درد و تیمار اوست. همین که بیماری فرنگیس رو به بهبود گذاشت، به دیدار پادشاه خواهم شد. در اینجا هر دو واژه نالندگی و آزار در درجه بالا واژگان دیگری هستند برای بیماری. چون نامه به مهر اندر آمد، بداد به زودی به گرسیوز بدنژاد. دلاور سه اسب تکاور بخواست، همی تاخت یکسر شب و روز راست. اسب تکاور یعنی اسب تندرو، اسب تیز رفتار. به 3 روز پیمود راه دراز، چنان سخت راهی نشیب و فراز. شتاب گرسیوز برای پتیارگی و جهانسوزی شایان ژرفنگری است. چنان سخت راهی را که دست کم میبایست در 1 هفته میپیمود، در 3 شبانه روز پیمود، تا هرچه زودتر آتش به خرمن هستی زیستمندان بیندازد و جهان شاد و روشن اهورایی را به تباهی و سیاهی بکشاند. اهریمن است، خمینی است، خامنه‌ای است. 4 بیامد به درگاه شاه، یعنی روز 4. زبان پر دروغ و روان پر گناه. فراوان بپرسیدش افراسیاب، چو دیدش پر از رنج و سر پر شتاب. چرا با شتاب آمدی؟ گفت شاه، چگونه سپردی چنین دور راه؟ بدو گفت چون تیره شد روی کار، درنگی شدن پس نیاید به کار. روزگار ما تیره شد، درنگی شدن پس نیاید به کار. سیاوش نکرد ایچ بر کس نگاه، پذیره نیامد مرا خود به راه. یاد دارید که خودش پیشا پیش پیام فرستاد. هنگامی که میرفت به پیشگاه سیاوش، پیشا پیش پیام فرستاد و سیاوش خواهش کرد که آیین پیشباز به جا نیاورد. اکنون همین را دستاویز زشتکاری های خود کرده و میگوید سیاوش مرا ارج بایسته ننهاد و آیین پیشباز به جای نیاورد. سخن نیز نشنید و نامه نخواند. نامه رو که تو راه من فرستادی، نامه را که به هنگامی که به دستش دادم، نامه را نخواند. سخن نیز نشنید و نامه نخواند، مرا پیش تختش به زانو نشاند. ز ایران بدو نامه پیوسته شد، به ما بر در شهر او بسته شد. در برخی از نسخه ها آوردن به مادر همین مهر او بسته شد. با این ناهمگونی در سخن همه چیز دگرگون می شود. به مادر یا به مادر. به مادر همین مهر او بسته شد یعنی چه شد؟ یعنی چه؟ او که مادر نداره، سیاوش که مادر نداره در این زمان. اگر آماج از مادر میهن باشد، آنگاه از نسخه نویس بیدانش باید پرسید مهری میهن کی از دل سیاوش گسیخته شده بود که اکنون دوباره بسته شد؟ دروغ دیگر این که میگوید از ایران پیوسته نامی میرسد و سیاوش را در دشمنی با ما توان میبخشد. اینا همه دروغ است. هیچ نامه‌ای از ایران به دست سیاوش نرسید. سپاهی ز روم و سپاهی ز چین، همین هر زمان برخروشد زمین. آنچنان فراوان سپاه میرسد که زمین میخروشد در زیر سم اسپان سپاهیان روم و سپاهیان ایران که میآیند به سوی سیاوش. افسون بر رهنمودهای پیگیر از ایران، این سپاهیان بسیار انبوهی از سپاهیان از روم و از چین به سوی او روانند تا بر توان او بیفزایند
و بر توران بتازد. تو در کار او گردرنگ آوری، مگر باد زان پس به چنگ آوری. تو در کار او گردرنگ آوری، مگر باد زان پس به چنگ آوری. پس شتاب کن. اگر دیر گیری تو جنگ آورد، دو کشور به مردی به چنگ آورد. اگر سوی ایران براند سپاه، که یارد شدن پیش او کینه ها. تو را کردم آگه ز کردار اوی، نباید که پیچی تو از کار او. این گونه سخنان فریبنده را با این چرب زبانی به کسی میگوید که سرشت نابخرد او را خوب میشناسد. چو بشنید افراسیاب این سخن، بر او تازه شد روزگار کهن. بر او تازه شد روزگار کهن، یعنی جنگ های پایان ناپذیر میان ایران و توران را به یاد آورد و زبان های آتش خشم و کینه خود را دوباره پروبال بخشید. دلش گشت پر آتش و سر ز باد، به گرسیوز از خشم پاسخ نداد. آنچنان دچار خشم شد. ببینید نابخردی این اهرمنزاده را. بیدرنگ به خشمی آید از سیاوش و دچار چنین خشمی می شود که پاسخ گرسیوز را هم نمی خواهد بدهد. سر از باد پر شدن یعنی دوباره خود را برتر از همگان پنداشتن و کسی را در شمار آدم نیاوردن. بفرمود تا برکشیدند نای، همان سنج و شیپور و هندی درای. نای همان نی بزرگ یا شیپور است. سنج دو صفحه برنجین است که برای برآوردن صدا بر هم می‌کوبند و درای زنگ بزرگ است. این هر سه که در کار خونیاگری به کار می‌روند، در میدان جنگ هم در برانگیختن شور رزماوری از جایگاه بسیار ویژه‌ای برخوردارند. پر از خشم و کینه سپه را بخواند، بینداخت آن نامه را و نخواند. نامه سیاوش را نخواند، دور انداخت. این آن افراسیابی است که می‌شناخت، نه آن افراسیاب مهربان که رفتاری پدرگونه با سیاوش داشت. این افراسیاب راستین است. فرمانروایی سیه دل از جنس سیدعلی خامنه‌ای، سپه سالاری خونریز و آشتی ناپذیر و نابخرد که جان و جهان نزد او کمترین بهایی ندارد. جنگاوری زندگی سوز از جنس سران سپاه انقلاب ننگین دامن اسلامی که جز کشتن و سوختن و خون ریختن هیچ هنری ندارد. شتابنده در کارها و بیگانه با خرد. به گفتار گرسیوز بدکنشت، به نوی درختی ز کینه بکشت. در اینجا درون آشفته و دوگانگی منش و رفتار افراسیاب را به خوبی میتوان دید. ببینید هیچ یک از رفتارهای خردمندانه یا دیوخویانه در نهاد پیچیدگی افراسیاب سرشتی نیستند. دو تن از نزدیکان او، یکی پیران و دیگری گرسیوز، در هنگامه‌های گوناگون راهنمایان اندیشه و گفتار کردار او هستند. یکی نیکی و دیگری بدی را به او می‌نماید. از این دیدگاه میتوان گفت که پیران خرد ناپیوسته و گرسیوز دشخردی ناپیوسته افراسیاب است. به سخن دیگر درون خسته و ناآرام افراسیاب آوردگاه نبرد سپنتا-مینو و انگرمینو است. من در بررسی داستان ضحاک همواره کوشیدم تا
این همانی های ضحاک و خمینی و خامنه ای را نشان دهد. در اینجا نمیتوانم افراسیاب را یکسره با خامنه ای برابر بشمارم، چرا که خامنه ای تنها سرشت و رخساری گرسیوز بدنهاد را دارد، بی کمترین نشان از اندیشه و گفتار و کردار نیک پیران. اگر بخواهم خامنه ای را با یکی از بازیگران این داستان برابر و این همان بشمارم، خامنه ای را با گرسیوز این همان خواهم شمرد، نه با افراسیاب، چرا که افراسیاب گاه منش پیران را هم دارد که خامنه ای هرگز ندارد. برگردیم به شاهنامه و ببینیم که سیاوش با این همه زشتکاری های گرسیوز چه کرد. بدانگه که گرسیوز پرفریب گران کرد بر زین فراز و نشیب، یعنی همین که گرسیوز بر زین اسب فراز آمد و خود را آماده رفتن بساخت، سیاوش به پرده در آمد به درد، به تن لرز لرزان و رخساره زرد. و ریگیس گفت ای گو شیر چنگ، چه بودت که دیگر شدستی برنگ. چه شد که رنگ از رخسارت پرید، چنین داد پاسخ که ای خوب روی، به توران سپه شد مرا آبروی. شد مرا آبروی یعنی آبرویم برفت، ارج و والامندیم نزد افراسیاب برباد شد. ندانم که پاسخ چرانم همی، در این کار خیره بمانم همی. اگر راست گفتار گرسیوز است، ز پرگار بهره مرا مرکز است. واژه پرگار در ادبسار پارسی با چمهای گوناگون به کار رفته است. گاه همان ابزار هندسی است که برای کشیدن یا رسم کردن پرهون یا دایره به کار گرفته می شود. مانند جهانجوی پرگار بگرفت زود، از آن گرز پیکر بدیشان نمود، در داستان ضحاک و فریدون. با پرگار پیکر او را بر زمین نگارید، اینجا یک کار هندسی انجام داد. گاه پرگار نماد فلک و چرخگاه گیتی است، مانند همین نام باید که ماند نه ننگ، بدین مرکز ماه و پرگار تنگ. فلک را میکنید پرگار. گاه برای آشیانه به کار رفته است، گاه برای باشندگان گیتی، زیستمندان یا همه باشندگان، گاه برای گردنبند، گاه برای سامان و هنجار چیزی. برای نمونه میگویند این چیز از پرگار افتاده است، مانند ساعتی که درست کار نمیکنه، از پرگار افتاده است. گاه نماد مردم و ساز و برگ زندگی است، مانند همه پرگار من به جای خود است، دلم است آنکه گم شده ز میان. همه اندامهای دیگر در پرگار خود است، یعنی سامان و هنجار خود را دارد، جز دلم که از میان رفته است. گاه به جای چنبر و پرهون یا دایره به کار رفته. به گاه آماج از پرگار فریب ابلیس است، فریب و نیرنگ و افسون و چاره‌جویی و راه و شیوه به کار رفته است. مانند این سروده حافظ که میگوید چون نقطه گفتمش اندر میان دایره آی، و خنده گفت که ای حافظ این چه پرگاری، این چه حقی است، این چه افسونی است، این چه چاره‌جویی است. در اینجا که سیاوش به فرنگیس میگوید اگر راست گفتار گرسیوز است، ز پرگار بهره مرا مرکز است. آماج همان ابزار هندسی است. مرکز پرگار تیر بسیار کوچک به اندازه سر سوزنی است، ولی گرداگرد چنبری که
شاخه دیگری پرگار میتواند بنگارد، از پندار هم بیرون است، در پندار هم نمی‌گنجد. سیاوش میگوید بهره من در این چنبر بزرگ هستی از آن سر سوزن که نوک پرگار بر آن مینشیند هم کمتر است. خود را نگون بخت، بی بهره از شادمانی می‌بیند. فرنگیست بگرفت گیسو به دست، گل ارغوان را به فندک بخست. فندک با کاف پارسی است، نباید آن را با قاف تازی بگوییم و بنویسیم و بگوییم فندق، نه، فندک. آماج از فندک در اینجا سر انگشتان، گل ارغوان رخسار گلرنگ فرنگیست و به خست یعنی زخم زد. با سرانگشتان خودش رخسار گلرنگ خود را به خون نشاند. پر از خون شد آن سنبل مشک بوی، پر از آب چشم و پر از گرد روی. همی اشک بارید بر کوه سیم، دو لاله ز خوشاب شد به دو نیم. کوه سیم اندام زیبا و بالای بلند و سیمگون فرنگیس است. دو لاله لبهای سرخ و بوسه‌خواه او و خوشاب دندانهای مرواریدگون فرنگیس است. ببینید به چه زیبایی سخن میگوید این فردوسی. گاه داد مرا در میآورد از این همه زیبا سخن گفتن. هنگامی که دهان گشود، خوشاب دندانهای مرواریدگون او لبهای سرخش را از هم جدا کرد و به دو نیم شدند. همی کند موی و همی ریخت آب اشک ز گفتار و کردار افراسیاب. و پدرش را میشناسد، میداند که پدرش دارای چگونه سرشتی است. بدو گفت که ای شاه گردن فراز، چه سازی کنون زود بگشای راز. میخواهی چه کنی؟ پدر خود دلی دارد از تو به درد، از ایران نیاری سخن یاد کرد. نیاری یعنی نتوانی، در پیشگاه او نمیتوانی از ایران نام ببری، یا توان رفتن به ایران را نداری. سوی روم ره با درنگ آیدت، نپویی سوی چین که ننگ آیدت. در برخی از نسخه ها که تنگ آیدت. برای پناه بردن به اروپا باید بسیار بدرنگی و بسیار بیندیشی، چرا که اروپایی ها از همان آغاز تا به امروز بدخواه مردم ایران بودند. نیای بزرگ ایرانیان که ایرج بود، در پی زشتکاری های نیای بزرگ اروپاییان که سلم بود، به زشترین چهره کشته شد. سوی چین هم نمیتوانی بروی، چرا که چین باجگذار افراسیاب است. از سوی دیگر پناه بردن شاهزاده ایرانی به چین مایه ننگ تو و خاندان تو خواهد بود. ز گیتی کرا گیر اکنون پناه، به کجای این شب تیره خواهی افشاند، خواهی آویخت قبای ژنده خود را. ز گیتی کرا گیری اکنون پناه، پناهت خداوند خورشید و ماه. ستم باد بر جان او ماه و سال، که جا بر تن تو شود بدسگال. بدسگال یعنی بداندیش، بدخواه. فرنگیس خوب میداند که در زیر آسمان کسی جز پدر ستم پیشه و عموی دیوزاد او بدسگال نیست. همه دوستدار سیاوشند جز این دو اهرمنزاد، سیاوش افراسیاب و گرسیوس، پدر او و عموی. افشین جان اگه پروانه بدهی
سخن را در اینجا ببندیم، بگذاریم برای نشست آینده. اگه پرسشی هست تا اینجا شادمان خواهم بود که بتوانم پاسخ بدم. سپاس پدر عمر، طبق معمول لذت بردیم از صحبت‌های شما و عرضم به خدمتون که فقط خواستم بگم که این کمونیست ها و این توده‌ای ها که همیشه ازشون یاد میکنین به عنوان اینکه پشت به میهن کردن، من فکر میکنم به خاطر اینکه ایران نمیشناسن ایران رو. به خاطر اینکه کسی ایران رو بشناسه نمیتونه عاشقش نشه، نمیتونه مهری بهش نداشته باشه. و دلیل اینکه این افراد انقدر به قول شما پشت به میهن کردن برای اینکه اصلا این میهن رو نمیشناسن و حالا برمیگرده به از بچگی توی خانواده بزرگ شدن که اصلا با این میهن غریبن. و همین رو شما در خیلی کسانی که خیلی به شدت مذهبی هستن، حالا به هر مذهبی، تو اونا میبینین که اونا هم همینجوری هستن راجع به ایران و هیچ ارقی به این ایران ندارن. خواستم همین نکته رو اشاره کنم و نظر شما هم بدونیم. شما هم تجربه دارین حتما. من در دو زمینه آزمون دارم، تجربه دارم. یکی این که بارها این رو گفتم و میبالم به گفتن این سخن. یکی از انگیزه های بالندگی من همین است که میخواهم یک بار دیگر بگویم، چون هیچ چیزی برای بالیدن ندارم جز همین یکی. گمان میکنم یکی از تکدانه هایی هستم که ایران رو خوب میشناسم. چرا؟ چون به پاس کاری که داشتم، کار من راهسازی بود در ایران از نوجوانی، پیاپی در جای جای ایران زیستم، نه اینکه رفته باشم. چون شما میروید گاهی برای یک تعطیلات 2 روز 3 روز میمانید در رشت، خب نمیتوانید بگویید که شما رشت رو شناختید، اون چند روزی مهمان اونجا بودید و برگشتید. ولی من در جای جای ایران زیستم، در کردستان، در سیستان و بلوچستان، در خوزستان، در گیلان و مازندران، در جای جای ایران. ایران رو خیلی خوب میشناسم. کوههای ایران، چشمه‌های ایران، رودهای ایران، درختهای ایران، پرندگان ایران. و چون در جهان هم سفر کردم همه شهرها به کشورهای اروپا رو دیدم، کانادا، هندوستان، اسرائیل، جای جای آمریکا، استرالیا. من هیچ سرزمینی رو به زیبایی ایران ندیدم. این از بخش گیتیانش. در بخش تاریخی کدام کشور رو شما در جهان میشناسید با پیشینی بیش از 7000 سال تاریخ، نزدیک به 10,000 سال؟ حالا اون پروفسور حسام نوذری، البته ایشون از دیدگاه داریشیک ما رو میبرن به گاهی به 60,000 سال، چند میلیون سال. من اونها رو کاری ندارم. من از آیین‌های شهریگری سخن می‌کنم، از کشاورزی که تمدن یا شهرگانی وابسته به کشاورزی است. کشاورزی در ایران آغاز شد. یعنی اگه شما نگاه کنید در هر زمینه‌ای گهواری شهرگانی جهان ایران است. چرا؟ شاید به خاطر همون سرزمین. من نمیخواهم بگویم که بارها این رو گفتم و باز هم خواهم گفت. افشین جان، ما مردم ایران هیچ گونه برتری نسبت به دیگر مردم جهان نداریم. این رو باید بپذیریم. من به نام یک ایرانی هرگز خودم را برتر از یک استرالیایی، یک آمریکایی، یک روسی، یک چینی نمیبینم. یک سیاه‌پوست، یک زردپوست، نمیدونم یک سرخپوست. نه، ما همه مردمیم. ولی این سرزمین است که حالا به خاطر کوه‌ها، خشکی‌ها، تری‌ها، زمین لرزه‌ها، دریا لرزه‌ها و بسیاری رخدادهای دیگر، فرهنگ‌های گوناگون در اون سرزمین پدید می‌آید. یعنی فرهنگ رودخانه‌ای، مردمی که در کنار رود دجله و فرات زندگی کردند یا مردمانی که در کنار رود سند و در کنار رود نیل زیستند، بسیار بسیار دگرگونند. آیین‌های بردهداری در اونجا پایی می‌گیرند. حالا گفتم یک بار، نیازی نیست که برگردم در این پایانه زمان امروز. ولی در ایران شما چرا بردهداری نداشتید؟ چرا تخت جمشیدی که ساختید به دست آزادگان از سراسر جهان، همه هنگامی که آگهینامه پخش میشد که دولت شاهنشاهی ایران میخواهد چنین بنایی بسازد، سنگتراشان، بنایان، نقاشان، نگارگران، همه و همه از جای جای جهان می اومدن ببخشید،
به ایران و کار میکردن و دستمزد میستاندن و زنان برابر با مردان دستمزد میستاندن و اگر کسی الاغی داشت، اسبی داشت، به کار میگرفت، برای اون اسب و الاغ هم پول میگرفت. زنان بیش از مردان دریافت میکردن. چرا؟ چون زنان به هنگام آبستنی نمیتوانستن، میبایست میرفتن 2 ماه پیش از زایمان و 2 ماه پس از زایمان در خانه می نشستن و دولت شاهنشاهی ایران تمامی دستمزد اونها رو به اونها پرداخت میکرد. افسون بر این، شوهر اون زن 1 ماه پیش از زایمان، 1 ماه پس از زایمان میبایست میرفت خانه بنشیند، از همسر خود و از کودک نوزاد خود پرستاری کند و باز دستمزد هر دو داده میشد. در کجای تمدن امروزی در جهان ما چنین چیزی رو داریم؟ این که من میگویم از خود نمیگویم، تمامی بنمایی ها در دانشگاه شیکاگوست، همون قلمه ها یا الواح گری که با خودشون بردن که نشان دهنده پرداخت دستمزد ماهانه است. چرا در ایران بردهداری پا نگرفت؟ هرگز پیشینه نه. داری شما نگاه کنید آینه بردهداری در هند، آینه بردهداری در اروپا، آینه بردهداری در مصر، در میان رودان، ولی نه در ایران. چرا؟ به خاطر کوههایش، به خاطر اینکه آب فراوان نداشت، به خاطر اینکه من و تو که پدر و پسر بودیم میرفتیم در کنار کوهپایه‌ای تکه زمینی داشتیم، زمین سنگلاخ بود، زمین پر از خار بود، این زمین رو اندکی آراسته میکردیم، شخم میزدیم، دانه میپاشیدیم. حالا باید چشم به راه مهر آسمان باشیم. اگر باران آمد اندک چیزی برای خوردن خواهیم داشت، اگر باران نیامد خب نخواهیم داشت. حالا نیازی به برده نداریم. ببینید، نمیخوام خیلی بزرگش کنم این نکته را، نمیخوام بگویم ایران هم تمامی ایران خشکی بود. خب در گیلان و مازندران اینگونه نبود، در تالش اینگونه نبود، در کردستان اینگونه نبود، ولی آنگونه هم نبود که به اندازه‌ای بدهد زمین که ما نیازی به برده داشته باشیم برای برداشت. آنچه که میخوام بگویم این است که پیوند فرهنگ و زیست بوم، اون جایگاهی که ما در اونجا زندگی میکنیم، همه اینها، این را شاید یک برنامه ویژه‌ای داشته باشیم همراه با پروفسور نوذری گرامی، ببینیم چرا این گونه شد، چرا ایرانی بردهداری نکرد و برده نشد، چرا این همه فروزه آزادی و آزادگی چیز دیگری است، با آزادی این همان نیست. شما می توانید آزاد باشید ولی آزاده نباشید، می توانید در بند باشید، در زندان باشید، با قل زنجیر بسته ولی آزاده باشید، ولی می توانید آزاد باشید ولی آزاده نباشید. ایرانی این همه فروزی آزادگی، سر و آزاده برای پهلوانان ایران از کجاست؟ از همین فرهنگ است. نه این فرهنگ رو هم فرهنگ 200 ساله و 300 ساله و رنسانس و نمیدونم اینا آن نیست. فرهنگی است برآمده از 7-8 هزار سال تاریخ. خب درست گفتی افشین عزیزم، درست گفتی. اگر اونها میشناختن این سرزمین را، اگر میشناختن این تاریخ را، این فرهنگ را، هرگز این گونه خودسری نمیکردن، هرگز این خودسری نمیکردن. بله، سپاسگزارم از صحبتاتون و اگر صحبت دیگه نیست تا برنامه بعد بدرود. سپاس. بگذاریم برای نشست آینده. بله حتما منتظر. تا بعد بدرود.